که پیاز داره، بهش گفته بودم. خب برو بهش چیزی بگو، تو که گفته بودی آلرژی داری به پیاز. نه بابا ولش کن، الان بهش بگم میخواد بره آشپزخونه بگه، بعد آشپزخونه آخر شب به مدیرشون میگه، مدیرشون آخر شب اینو میگیره، بهش میگه این چندمین بار این کار کردی، اخراجش میکنه. اینم حتما زن پا به ماه داره، بعد اون زنه یه ما دیگه میزاد، یه پسر به دنیا میاره، اسمشو میذاره علی، شاید هم آریا. بهش میخوره علی آریا. بعد چند ماه که این بچه به دنیا بیاد، این نمیتونه کار پیدا بکنه، زنه پا میشه میره، بچه‌رو با خودش میبره. اینم هیچ وقت دیگه نمیتونه آریا علی رو ببینه. چند سالم بود اینا داشتن تلاش میکردن بچه دار بشن، میدونی چقدر دعوا درمون کردن. اینم معتاد میشه، حالش خراب میشه. شاید بعد 20 و چند سال آریا علی اینو پیدا میکنه، چون مامان مرده، فقط یه آدرس ازش مونده از باباه. این پیداش میکنه کنار خیابون، بی خانمان شده، معتاد شده، تزریقیه. پیداش میکنه، بعد بابای همه قصه رو واسش تعریف میکنه که من نتونستم فقط کار پیدا کنم، من کار داشتم. پسرم حالش خراب، همه زندگیشو باخته، میره که انتقام بگیره، میره رئیس رستوران پیدا میکنه، رئیس رستوران آلزایمر گرفته، میرن گارسونا رو پیدا میکنن، گارسون دیگه از اون میفهمن که اون شب چی شده، یه نفر اومده که پیاز نمیخوره، به خاطر همین رئیس رستوران عصبانی شده، اینو اخراج کرده و باباش کار دست داده. آخرش هم منو پیدا میکنه و یه بلای سرم میاره. عزیز تو واقعا باید بری پیش تراپیست.